در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی به نام بشیرخان اسحاقی شهر خوجند جشن نوروز جهانی از جانب هیئت آموزگاران و دانشجویان با رعایت سنت‌های نیک اجدادی و شادی و نشاط همگان استقبال گرفته شد. آیین‌های جشن‌های ملی شادی و تمنیات روحی تازه بخشیدن به کارها از ملی سرجمی و متحد کننده خلق بوده با مقصد حفظ و گرامی داشت جشن ملی نشان دادن فرهنگ و تمدن در ضمیر نسل جوان تلقین خودشناسی و خودآگاهی ملی. مأموریت مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی شهر خوجند با تشکیل سمنک ادانه نمایش دستاوردهای آموزگاران و دانشجویان شکوه جشن ملی را انعکاس نمودند. در صحن بینای مؤسسه از جانب آموزگاران و دانشجویان تشکیل بازی‌های ملی، وزنبرداری و گشتن ملی از سنت‌های قدیمی و استقبال جشن ملی محسوب می‌یابد که تماشای بازی‌های ملی، وزنبرداری، گشتن ملی و همگان روحی تازه بخشید. همزمان امروز از جانب آموزگاران و دانشجویان تشکیل خانه ادانه، هفت‌سین و هفت‌شین، نان و شیرینی‌ها، طعام‌های ملی، نمایش هنرهای مردمی، شهادت از ذوق بلند، مهارت کدبانوگی در آماده‌سازی دسترخوان و هنر دوزندگی، تیار کردن گلدوزی و زردوزی و حفظ فرهنگ ملی را می‌دهد. در نمایش ادانه مسئولین مؤسسه هیئت آموزگاران ضمن بازدید از خوان نوروزی هنر و مهارت کدبانوگی هنرهای ملی تاکید داشتند که با شرافت استقلالیت دولتی نوروز همچون رمز روز نو، آغاز فصل بهار و اقدام و تشبس‌های نو احیا گردیده امروز به بهترین وسیله خودشناسی و خودآگاهی ملی و وحدت و همدیگرفهمی خلق‌های جهان تبدیل یافته جشن جهانی گردید. سپس در تالار کلان و بر هوای مؤسسه چاره‌بینی تنتنوی و مناسبت جشن نوروز بین‌المللی با اشتراک آموزگاران دانشجویان دایر شد و در برنامه فرهنگی تهیه نموده آموزگاران و دانشجویان کالج طبی شهر خوجند آیین‌های نیک نوروز، جهانی شدن جشن ملی و معوا گرفتن آن در دل دیگر خلق و ملت‌ها افاده گردید. صحنه‌های پیشنهاد شده، سرود و ترانه‌های نوروزی فرح و شادی همگان را بازگو می‌کرد.